فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. سوال بعدی بینندگان در مورد این است که سوال یکمی طولانی، خلاصش اینه که آیا پدر اجازه داره دخترش را با زور و اکراه به عقد کسی دیگه در بیاره در حالی که دختر راضی نیست؟ از نظر شرعی اون کسانی که باید رضایت بدند در باب ازدواج چند گروه هستند. یکی خود اون دامادی که برای خواستگاری اومده باید خودش یعنی بپذیرد این مطلب را و با رضایت خودش اقدام به دامادی بکند و همچنین دختری که به عنوان زن و همسر و شریک زندگی برگزیده می شود اون هم از نظر شرعی دقیقاً به اندازه یک پسر حق انتخاب دارد. همون گونه که ما برای فرزندان پسر خودمون انتخاب میکنیم و این حق رو بهشون میدیم که برای خودشون انتخاب بکنن، از نظر شرعی دختران هم این حق رو دارند، خودشون میدانند و میتوانند و این اجازه رو دارند که یک فرد مناسبی رو برای خودشون انتخاب بکنند و اگر کسی رو شایسته خودشون ندیدند و رضایت ندادند به یک ازدواجی، از نظر شرعی پدر و مادر و اولیا به هیچ عنوانی هم نمیتونند که دختر رو مجبور بکنند و که جبران و تحت الاکراه یک امری را و یک ازدواجی رو در واقع بپذیرند. و شرایط ازدواج یکی در واقع همون رضایت دو طرف هست و رضایت ولی و حضور ولی هم شرط هست در صحت نکاح و همچنین حضور دو تا شاهد. و در صورتی که یک مردی، یک ولی، پدری دختر خودش را بدون رضایت در نکاح شخصی دیگر در آورده باشد و دختر خودش با زبان خودش عملا انکار کرده باشد، عدم رضایت خودش را اعلام کرده باشد، چون این نکاح پذیرفته شده این نیست و یک گناهی را این پدر انجام داده. به روایات صریح از رسول الله صلی الله علیه و سلم که فرمودن لا تنکح البکر حتی تستأذن، و دختر باکره و دوشیزه نباید به ازدواج در آورده بشوند مگر زمانی که از ایشون باید اجازه گرفته بشود، یعنی رضایت شرط هست، باید این رضایت را بدهند. بدون رضایت دختر ازدواجی که صورت گرفته ازدواج شرعی محسوب نمی شود و پدر با این کار گناهکار محسوب می شود. اگرچه که شاید دختر در جواب پدرم سکوت بکنه ولی باز باید اجازه گرفته بشه. نه، اگر سکوت بکنه یعنی اگر اجازه گرفتند، مشوره دادند که فلانی به خواستگاری شما آمده، نظر شما چی هست، اگر سکوت کرد، این به نص همین روایتی که من خدمت شما خوندم که در ادامه شما اومده اذنها سماتها، که سکوتش به معنی رضایت هست در این مورد، خصوصا در وقتی که دختر یک دختر دوشیزه و باکری باشه. منتها بحث این است که این ازدواج را و این مطلب را باید به ایشان برسانید، فلانی برای خواستگاری اومده، قبولش داری یا نه؟ اگر ساکت شد هم رضایت هست، اگر رضایت زبانی داد هم رضایت محسوب می شود. اما اگر با زبان خودش عملا گفت که من اینو قبول ندارم، به هیچ عنوان من حاضر به زندگی با چنین فردی نیستم، این به هیچ عنوان دیگه و تحت هیچ شرایطی رضایت محسوب نمی شود. و از نظر شرعی این دختر حق دارد که ادعا بکند و زیر بار چنین ازدواجی نرود.